Okay, nothing further. Just kitty cabbie in the corner. رادیو پلیس همراه با مصطفی سفری، افسر پلیس تورنتو. برنامه‌ای از رادیو آرینا. با عرض سلام خدمت شما شنوندگان عزیز و ارجمند. با برنامه رادیو پلیس در خدمت شما هستیم از طرف پلیس تورنتو و شماره تلفن 647 847 3455 شماره تلفن استودیو از این ساعت باز هستش برای شما عزیزانی که میخواهید تماس بگیرید و سوالات خودتون رو مطرح بکنید. تمرکز برنامه ما امروز برای جوانان و نوجوانان و برنامه هایی که پلیس تورنتو برای این عزیزان در نظر گرفته بهش اشاره میشه. دو مهمان ما داریم در این برنامه که هر دو از افسران پلیس و همکاران من هستند که در قسمتی کار میکنن به اسم engagement, community engagement که کارشون ارتباط بهتر با مردم هستش. اجازه بدید من از اولین مهمان تقاضا بکنم که خودشون رو معرفی بکنن. به زبان انگلیسیشون صحبت میکنن، منتها من تیکه تیکه اینو برای شما ترجمه میکنم. Officer Lodi, thank you so much. I appreciate for attending in this radio station. So go ahead and introduce yourself for all audience, please. Hello, everybody. My name is Police Constable Mir Lodi. I am the South and West Asian Liaison Officer for the Toronto Police Service. I work out of the Community Partnership Engagement Unit, and my job is to talk to communities, particularly from the Middle East and from South Asia. So Iran is, the Iranian community, Persian community is part of my mandate to reach out, attend events. And I want to thank Radio Arina for giving me this opportunity again to be able to speak to the community. I enjoyed it last time I was here, and this is a great way for me to speak to the community. And thank you as well, Constable Safari. آقای آفیسر میر لودی یکی از همکاران من هستش که در یک یونیت، در یک نهادی کار میکنه که وابسته به پلیس تورنتو هستش، یعنی ایشون افسر پلیس هستن و وظیفه ایشون در واقع ارتباط بین جامعه آسیایی هستش و پلیس تورنتو که ایران جزء اون جامعه قرار میگیره. هر گونه مسائلی که ارتباط داره با جامعه از طرف پلیس تورنتو ایشون مسئول پیگیری این قضایا هستن و در حال حاضر و امروز ما بیشتر تمرکز صحبتمون رو در مورد جوانان و برنامه‌ای که پلیس تورنتو برای جوانان داره. ولی قبل از اینکه بخوایم به این موضوع بپردازیم، من اجازه بدید شماره تلفن برنامه رو خدمتتون عرض کنم. 647 847 3455 شماره تلفن مستقیم برنامه هستش. هر موضوعی، هر مطلبی که به پلیس ارتباط داره، الان ما در خدمت شما هستیم که من دو نفری از هم طرف خودم هم از طرف دوستم با هم دیگه به سوالات شما پاسخ بدیم، سوالات کلی که به پلیس مربوط هستش. ولی قبلش اجازه بدید من از آفیسر لودی تقاضا بکنم که در مورد استانت درایوینگ یا رانندگی که سرعت بالا هستش یک توضیح مختصری بده، چون قانون تو این زمینه تغییراتی کرده و در واقع تغییراتش مهم هستش چرا که اون مجازات ها افزایش پیدا کرده. Officer, can you please explain a little bit about stunt driving, the new law and the regulation, please? Okay. So stunt driving falls under aggressive driving. And there are many driving offenses under stunt driving. The most popular one that you hear a lot about is speeding. استانت درایوینگ یکی از جرم‌هایی هستش که در واقع یک مجموعه بزرگی رو شامل حال خودش میکنه و یکی از مهمترین اون جرم‌ها جرم سرعت غیر مجاز هستش. So people will be surprised with the new laws. So there was a new amendment in July,
and another one on September 12th that took into effect. سپتامبر 12 2021 و جولای 2021 که همین سال باشه یک تغییراتی و یک در واقع اصطلاحاً میگن اضافه شده به قوانین در مورد این قانون وضع شده که از قوانین‌های استانی کشور هستش. اگه شما صدای ما دارید از مثلا بریتیش کلمبیا یا نیوفلند گوش میدید، این قوانین در استان شما احتمالاً متفاوت هستش، ولی که ما الان تمرکزمون در استان آنتاریو هستش که خب طبیعتاً 1/3 جمعیت کانادا در این استان هستش. So I don't know if I have to say it because I think you did say it. So this is only for Ontario. So these two major changes people need to be aware about. One is with the new amendments under Section 172, these stunt driving charges now apply on private property as well. So meaning parking lots of malls, commercials area, those are now included. قوانین یه مقدار متغیر هستش بر اساس مکانی که اون جرم رخ میده. استانت درایوینگ الان یکی از تغییراتش این هستش که در مکانهایی که اصطلاحاً بهش میگن پرایوت پراپرتی. کجا پرایوت پراپرتی هستش؟ مثلا شما جلوی والمارت توی پارکینگ لات، اونجاها به عنوان مکانهای پرایوت هستش. درسته که شما اکسس دارید و میتونید برید از اون مکانها استفاده بکنید، ولی که اصطلاحاً صاحب اونجا مثلا والمارت هستش، صاحبش دولت نیستش. به اونها میگن private property. So along with speeding, other charges that are considered under stunt driving are when two or more motor vehicles driving in the way that it indicates they're racing. اگر دو نفر دو تا اتومبیل با هم دیگه مسابقه بذارن و از سرعت‌های معقول و سرعت‌های حد نصاب رد بشن، اصطلاحاً این ریسینگ محسوب میشه. Chasing another motor vehicle, meaning, you know, somebody cuts you off and you're trying to chase them down. مثلا یه نفر جلوی شما میپیچه، بعد شما تعقیبش میکنید که بهش برسید. And this one, which I see quite often on the 401 highway, is repeatedly changing lanes without using your indicator and cutting cars off, weaving in out of traffic. توی اتوبان اینو زیاد میبینید، مثل فوروان که مردم بدون اینکه راهنما بزنن بعضی‌ها و عوض میکنن خطشون و اینها چیزایی هستش که بسیار خطرناک میتونه باشه. There's many more as well, you know, but the penalties for this is very severe now. مجازات خیلی سنگین شده که الان ایشون مجازات ها رو میگن. So let's go by the punishment and Okay. So we'll start with the punishment for stunt driving. But before I say that, I just want to warn people, when you are doing aggressive driving, especially speeding at excessive rate, you're 11 times more likely to injure or kill somebody. وقتی که شما سرعتتون افزایش پیدا میکنه از حد مجاز، در واقع احتمال این که شما تصادف بکنید و باعث صدمه و آسیب دیگران بشید یا حتی مرگ دیگران یا خودتون بشید، این از نظر علمی ثابت شده است. So remember this now, because this is one major change, and this could get you easily off track. One of the changes they have now for speeding under stunt driving is if it's a below 80 kilometer zone, meaning if it's a 40 kilometer zone, 50, 60 kilometers or 70, and if you're driving 40 kilometers above the speed limit, meaning if you're driving 100 in a 60 kilometer zone, or if you're driving 80 in a 40 kilometer zone, that is now considered stunt driving. This is and still if you're going 50 kilometers or more, if the speed limit is over 80, that's considered stunt driving as well. So can you give us an example? Okay, so if you're on the highway, most highways, Queens Highway, the speed limit is 100. Mm-hmm. So if you're going 150, that's stunt driving. Okay. If you're on your residential street, let's use a school zone because there's been a lot of people being caught on school zone. Most school zones are 40 kilometers or 30. Okay? Let's say about 40. So if it's 40 and you're going 80 kilometers or more, that is considered stunt driving.
من یه توضیح کوچولو و با مثال خدمتتون عرض بکنم که قانون چجوری تغییر کرده. مثلا اگه شما توی 401 که سرعت حد اکثر مجاز 100 هستش، اگه 150 تا اضافه برید شما، قانون استانت درایوینگ شامل حال شما میشه و تمام مجازات ها مشمول شما میشه. ولی کن اگه مثلا در داخل شهر، مثلا در یک خیابون فرعی که حد اکثر سرعت غیر مجاز 40 باشه، اگر شما حتی 40 کیلومتر هم بالاتر برید، یعنی بشه 80 کیلومتر، یعنی سرعت دو برابر بکنید، این هم باز هم جزء قوانین استانت درایوینگ میشه و مجازات ها رو الان یکی خدمتتون عرض میکنن چه مجازات هایی میتونه در پی داشته باشه. So, if you get stopped by a police officer, you will have immediate license suspension for 30 days, and your vehicle will be towed to a pound for 14 days. 14 days. اوکی. اگر افسر پلیس شما رو بگیره در یک همچین حالتی، همون استانت درایوینگ، همون دقیقه گواهینامه شما رو میتونه ساسپند یا معلق بکنه به مدت 1 ماه یا 30 روز و اتومبیل شما رو میتونه ازتون بگیره به مدت 14 روز. This is for the first offense. Okay? این دفعه اول هستش. اگر دفعه دوم این اتفاق بیفته And you don't get a ticket for stunt driving, you get a summons, which we call a 104. شما در واقع تیکت بهتون نمیدن، منتها بهتون یک نامه میدن، یک کاغذی بهتون میدن که مستقیما شما میفرستن به دادگاه. There's no set fines when you get a summons. So you could get thousands of dollars worth of fines. بله، در اون سامنس در واقع جریمه داخلش نیستش، مستقیما شما باید برید دادگاه و اونجا تعیین میشه. And I will tell you from my experience as a police officer that most of the time with stunt driving charges with as severe as this, the prosecutors and the courts are not lenient. Usually they do not make a deal. معمولا توی دادگاه وقتی که شما به این جرم وارد دادگاه میشید، معمولا قضات و نمایندگان دادستان بسیار سختگیر هستند توی این زمینه، یعنی کمترین ارفاق رو به شما میکنند. So on top of that, it's a headache also with your insurance. So there's going to be severe insurance consequences as well. و بیمه شما هم حتما افزایش پیدا میکنه. From my experience, a lot of times if insurance find out about this, they'll cancel your insurance, which will make you go for a higher facilitator, which you'll be paying a lot more money. و وقتی که بیمه شما رو کنسل بکنن، در واقع شما باید برید از کمپانی هایی بیمه بگیرید که هزینه‌اش خیلی بالاتر هستش. And there's been also in some cases where some police services have also added a charge of dangerous operation. Okay. So the punishment that we got is 30 days 30 days driver license suspended and 40 days impounded. Which means thousands of dollars worth of impoundment fees. دوستان تو این زمینه اگر سوالی دارید، مطلبی هستش، دوست من اطلاعاتش کافی هستش، من خودم هم اطلاع دارم، ولی میتونید شما همین الان تماس بگیرید 647 847 3455. شما تلفن مستقیم برنامه هستش و اجازه بدید در مورد جوانان صحبت بکنیم، در مورد تاریخچه این برنامه که خیلی کوتاه همکار من در این زمینه توضیح میکنن. Just very briefly, so the youth initiation, what is the history behind it in 1 minute if we can just wrap it up? Sorry. Oh, this came off. He's not going to charge me for this, is he? No. Okay, so the Youth Initiative Program is a great program. It started in 2006. So the government and police wanted to address issues with youths. So what this program is, every summer, the Toronto Police Service hires 150 youths from selected neighborhoods. Okay. تاریخش برمیگرده به این که دولت و پلیس تصمیم گرفتش که بچه ها رو بیشتر، یعنی بچه ها که من عرض میکنم خدمتتون نوجوانان هستن، که بیشتر وارد این سیستم بکنه. حالا ما بیشتر توضیح میدیم که اصلا چی هستش، چه پروگرامی هستش، چه برنامه‌ای هستش
کیا واجد شرایطش هستن. همکار بعدی من که الان بیرون استودیو هستن ایشون داخل خواهند شد و بیشتر توضیح میدن. منتها آفیسر لودی خیلی کوتاه در مورد این موضوع صحبت میکنند. So how successful was this program so far? 100% successful. My unit is the one that's responsible for this program. We have a coordinator. Her name is Melva Rudway. She is the coordinator for this program. یونیتی که آفیسر لودی درش کار میکنن به اسم کمیونیتی انگیجمنت یعنی CPEU یک یونیتی هستش که مسئولیت استخدام و به اشتغال گرفتن نوجوانان رو دارن که بعد از اینکه ما توضیحاتمون کامل شد تو این زمینه من توضیحات رو میذارم به عهده همکار بعدیم که بگه اصلا چجوری ما میتونیم وارد این سیستم بشیم. So without getting into what my partner is going to say, this program aim is to have our youths exposed to work exposure. از نوجوانان ما دعوت میکنیم که کارهای اداری پلیس رو با ما انجام بدن که در کنار پلیس باشن. پروگرام بسیار بسیار خوبی هستش، برنامه خیلی خوبی هستش که جوانها رو هم هدفدار بکنن در زندگیشون، هم به حال یه پولی در بیارن و حتی در زمان مدرسه هم میتونن این کار رو انجام بدن. This program, so it's also an after-school program. So when kids go to school, they will work 6 hours a week. During the summer, they'll work 35 hours a week. 6 ساعت در هفته و 30 ساعت در ماه. 30 hours in months. 35 a week. During the summer. Oh, during summer. Okay. Yeah, during summer. در تابستون 35 ساعت در هفته میتونن کار بکنن، ولی وقتی که مدرسه ها باز باشه 6 ساعت در هفته. 6 hours during school. School, yes. During Because we don't want to tie up the kids. All right, so we got you 30 seconds. Harun is waiting outside. Yes. Is there anything else you want to add? No, I just want to let everybody know you can always reach out to me. My email is 99765@tps.ca. If you need me to come to speak, if you want me to come to any events, that's what my role is. And I'll be more than happy to come to any of your community events or to address any issues. So please reach out to me through email. You can contact Radio Arena. They'll have my email. And I'll be more than happy to come to any of your events. اگر مطلبی هستش، جایی هستش که شما میخواید از آفیس لودی دعوت بکنید، میتونید مستقیما باشون تماس بگیرید. 97 765 @tps.ca ایمیل ادرس ایشون هستش، میتونید از طریق ایمیل باشون تماس بگیرید. 99 765. بسیار خوب، زیر مانیتور هم گذاشتن اینو. اگر شما بعدها این برنامه رو ببینید بازپخشش رو، میتونید شما به این برنامه دسترسی بکنید. ایشون خداحافظی میکنن و وقت رو میدن. یک بریک خیلی کوتاهی خواهیم داشت که جاهاشون رو عوض بکنن. رادیو آرینا، صدای فارسی زبانان تورنتو. موج FM ردیف 88.9 مگاهرتز HD4. شماره تماس 647 847 2575. رادیو آرینا. با سلام مجدد خدمت یکایک شنوندگان عزیز، برنامه رادیو پلیس رو من دارم اجرا میکنم. به عنوان افسر پلیس فارسی زبان مصطفی صفری هستم در خدمت شما. این برنامه به صورت زنده داره پخش میشه. اگر بازپخش این برنامه رو از طریق سوشال میدیا یا از طریق فیسبوک یا اینستاگرام دارید مشاهده میکنید، این برنامه هر سه شنبه ها ساعت 4 بعد از ظهر به وقت تورنتو مستقیما پخش میشه. فرصت مناسبی هستش که شما عزیزان بتونید با شما تلفن 647 847 3455 تماس بگیرید و سوالات خودتون رو مطرح بکنید. از یکی از همکارانم دعوت کردیم که در این برنامه شرکت بکنن و جزئیات بیشتری در مورد یوتس پروگرام یا یوتس اینیشیشن یا برنامه‌ای که پلیس تورنتو برای نوجوانان داره خدمت شما عرض بکنن.
Officer Harun Siddiqui, thank you so much for coming over to this studio and talking about the youth initiation. So go ahead and introduce yourself, please. Hi, salam, everybody. My name is Police Constable Harun Siddiqui. I work out of the Community Partnership Engagement Unit, and I am the Muslim Liaison Officer. So I'm pretty much the middleman between the Islamic community and the Toronto Police Service. آقای هارون صدیقی از افسران پلیسی هستند که در یک یونیتی کار میکنن به اسم کمیونیتی انگیجمنت. وظیفه اصلی ایشون ارتباط بین جامعه مسلمانان شهر تورنتو و پلیس تورنتو هستش. اگر موضوعی هستش، مطلبی هستش که میخواید با ایشون در میون بذارید، ایشون در دسترس هستند و ایمیل ادرس ایشون هستش 9061@tps.ca 9061@tps.ca. منتها امروز ایشون در مورد یوت پروگرام یا برنامه‌ای که به جوانان ارتباط داره توضیحات میدن و بگن که واجد شرایط کیا هستن. So can you please explain us who is eligible for youth initiation? Okay, so there's a few eligibility requirements. One is the area of where you're living. And I don't want to get into too many. خیلی مهم هستش که شما در کدوم منطقه زندگی میکنید. من خواهش میکنم به این موضوع دقت بکنید. یکی از شرایط اولیه مکانی هستش که خونه شما، خونه دائم شما هستش. یعنی اگه فرزندانتون رو میخواید شما در این پروگرام بذارید، باید اول ببینید که آیا واجد شرایط هستن و در چه منطقه شما زندگی میکنید. And there is a website where you can go on and you can see if your area is eligible for this youth and policing initiative. یک وبسایتی هستش که در این وبسایت توضیح میده که شما کجا باید لاگین بکنید و ببینید که آیا اون منطقه‌ای که شما زندگی میکنید شامل حالش میشه یا نه. What is that website? It is one of them you can go to is www.torontopolice.on.ca/YIPI. اولین وبسایتی که خیلی مهم هستش این هستش torontopolice.on.ca/YIPI. Did you want me to give you the other one as well, or that should be good? In a control room, they try to put it on the underneath of the screen. So از طرف اتاق فرمان این وبسایت رو زیر برنامه نوشتن و torontopolice.on.ca/YIPI. So what happened if they forgot about this website? What else or how the other sources is they can apply? Well, this one's just for the neighborhoods to see if your neighborhood is eligible of where you're living. There are other criterias as well. شرایط دیگه‌ای هم هستش که باید جوانان و نوجوانان داشته باشن برای پیوستن به این برنامه. So you must be a student between the ages of 15 and 18 years old. شما باید دانش آموز باشید و سنتون هم باید بین 15 تا 18 باشه. As of February 26th of 2022. February 2022. Okay. So you have to be in school up until that date. So باید شما داخل مدرسه باشی، یعنی باید طرف دانش آموز باشه کسی که میخواد اپلای بکنه تا فوریه 2022. It's only because this program goes from basically February till June before the summer starts. So it's actually a winter spring program. این برنامه در واقع فصلی هستش و بین ماهای و فصلهای زمستون و پاییز و بهار محسوب میشه. Okay, you must be legally eligible to work in Canada. شما باید قانونی اجازه کار کردن در کشور کانادا رو داشته باشید. Must be attending school. حتما باید مدرسه برید. Must not have previously participated in this program before. اگر قبلا در این پروگرام بوده در واقع دیگه شما اجازه ندارید مجددا وارد بشید. یعنی هر کسی یک دفعه این فرصت رو باید داشته باشه که در واقع فرصت بدیم به دیگران هم بتونن از این پروگرام استفاده بکنن. Must be successful through the employment security clearance process. و باید اون
عدم سوء پیشینه رو داشته باشن، چون ما بک‌گراند چک میکنیم و در اون بک‌گراند چک باید ایشون سرفراز بیاد بیرون and must be able to work after school and weekends. و باید بتونه که بعد از مدرسه و حتی در آخر هفته بتونه کار بکنه. Now, everyone's probably wondering what the pay is. اگر میپرسید که چقدر حقوقش هستش، So the pay is $14.10 per hour. $14.10 در ساعت حقوق این کار هستش. کارشون چی هستش؟ در واقع کمک کردن به افسران پلیس در داخل پلیس استیشن، معمولا کارهای اداری و هر گونه کارهای دیگه‌ای که پشت صحنه هستش. Currently, our program is virtual. در حال حاضر این برنامه آنلاین هستش و از طریق اینترنت میتونن این کار رو انجام بدن. And the program runs from Saturday, February 26th of 2022 to Saturday, June 25th of 2022. Sorry, can you repeat again? So February 26th, 2022 February 26, 2022. Okay. to June 25th, 2022. And that's both Saturdays. June 25th. Okay. All right. این برنامه که یعنی از الان کسی بخواد اپلای بکنه و استخدام بشه، شروع این برنامه از 26 فوریه سال 2022 هستش، یعنی سال آینده، و ادامه پیدا میکنه تا 25 جون سال آینده. And 6 hours per week. 6 ساعت در هفته And there's 7 hours of training one Saturday per month. و 7 ساعت آموزش هستش و هر ماه یک کدوم از شنبه ها. Now there are information sessions regarding this program. و یک برنامه اینفورمیشن سشن یا در واقع توضیحاتی برنامه هستش که توضیحات رو خدمت این جوانان میدن. And one is actually tomorrow. There's one on tomorrow. And یکیش there's one on the فرداست. 27th. یکیش هم 27 سپتامبر. Through, September. 27 So سپتامبر. basically tomorrow and the 27th. So how they can log in? And it's on Facebook. And we'll put up the link from 5 p.m. to 6 p.m. از طریق فیسبوک میتونن برن و از یک بعد از ظهر و تا what time? It's from 5 p.m. to 6 p.m. 5 p.m. to 6 p.m. اوکی. دوستان، برنامه رادیو پلیس دارید گوش میدید. We have a caller با اسم ایشون عباس آقا هستش. اجازه بدید ما با عباس آقا صحبت بکنیم. عباس آقا سلام، خسته نباشید. بله، ظاهرا قطع شدن. عباس آقا اگر صدای منو میشنوید مجددا تماس بگیرید. ظاهرا از اتاق فرمان قطع شدش. در مورد زمان در مورد پرداخت عباس آقا سوالی داشتن که صداشون قطع شدش. با برنامه زنده رادیو پلیس در خدمت شما شنوندگان عزیز هستیم. من مصطفی صفری هستم، افسر پلیس تورنتو. در مورد موضوعات مختلف صحبت میکنیم که به پلیس ارتباط داره. همکار گرامی من آقای هارون صدیقی اینجا تشریف دارن که منو کمک میکنن در پاسخ سوالات و ایشون اطلاعاتای دست اولی دارن در مورد برنامه‌ای که شما برای نوجوانانتون میخواید در نظر بگیرید. برنامه بسیار مناسبی هستش و اجازه بدید ما مجددا با عباس آقا صحبت کنیم. عباس آقا، بعد از ظهرتون بخیر. من در خدمت شما هستم. شما در مورد پرداخت و در مورد حقوق سوالی دارید. بفرمایید، در خدمت شما هستم. خسته نباشید آفیسر صفری. روزتون بخیر باشه. تشکر. من یه سوالی داشتم در خصوص در واقع این مدت زمان این برنامه‌تون، این برنامه جدیدی که قرار لانچ بشه. می‌خواستم ببینم که این به چه صورت هست. آیا محدودیت داره و خب برای یه سری از دوستانی که در واقع مدت زمان بیشتری می‌خواستن این برنامه داشت در واقع باشه، به چه صورت هست؟ آیا این امکان پذیر هستش یا خیر؟ ممنون میشم اگر که خواهش می‌کنم. اجازه بدید من اول روشن بکنم. همین برنامه یوت پروگرام میگید؟ برنامه نوجوانان رو میگید یا برنامه رادیو پلیس رو میگید؟ ظاهرا تماسمون قطع شد با عباس آقا. کدوم برنامه؟
برنامه یوتس بله برنامه یوتس. So the question is this youth program has a limited time or is going to be continuing? So this is only for the after-school winter-spring program. So it's immediately after school. There's Okay. going to give you a certain time per hour that you would come into. Or So let's say virtually we have to a work. youth like Mr. Abbas, his son is going to get hired with this program. He start from February Yes. and finish when? It'll finish June 25th. And then that's it. And then we have a summer program. And can he continue on summer? That's it says in the criteria that must not have previous participated in any YIPI program, but there's always an application process they can go through, and they can apply for the summer program. Okay. All right. عباس آقا اگه سوالتون در مورد این زمینه بودش ما اینو مطمئن هستیم که از فبروری وقتی که شروع میشه تا جونش 100% هستش. بعدش رو باید اپلای بکنن و بستگی به HR ما داره که ادامه بدن یا نه. صرفا ببینید این برنامه من بخوام بیشتر براتون توضیح بدم این هستش که بچه هایی که خودتون میدونید که بعضی از مثلا فرزندان شما از اون راه اصلیشون خارج شدن و شما میخواید این بچه ها رو به راه اولیه‌شون برگردونید. این پروگرام خیلی خوبی هستش که در کنار پلیس کار میکنن، در محیط پلیس و قانون و دیسیپلین کار میکنن و بهشون خط مشی میده برای زندگیشون، حالا اگه بخوان پلیس بشن یا هر شغل دیگه ای بخوان انتخاب بکنن. So I was just putting weight on that the youths they might be a little bit problematic, they might be a little bit having difficulty with the rules and with the school and with the parents. So do you think this is a suggestible program for them? Absolutely. This is where you're going to be really connected with the Toronto Police Service. This program is actually a very good program. We've been very, very successful with this program. Actually, one of my committee members is a previous youth and policing initiative. He was part of that program, and the way he talks about it, I wish I could bring him today, but the way he talks about it, he's just, he loved that program. It really changed his life. And he's now doing his master's in accounting, and he's becoming a certified general accountant. So. Perfect. Thank you so much, Officer Siddiqui. I know you are a very knowledgeable officer. So the next question is with regards to ticket. آقای کاظم رو خط هستید دوست عزیز، در مورد جریمه سوالی دارید؟ من در خدمت شما هستم. آقای کاظم رو خط هستید؟ من صدای شما رو نمیشنوم متاسفانه. I did want to mention there is a deadline for this. Okay, so let's go by the deadline and then we get Mr. Kazem to call back. So the deadline to apply is Sunday, October 3rd of 2021. اکتبر 3 در همین چند وقت دیگه نیستش، خیلی هم اتفاقا خیلی وقت نداریم. اگه میخواید اپلای بکنید برای فرزندانتون حتما قبل از اکتبر 3 اکتبر این کار رو انجام بدید. آقای کاظم رو خط بله در خدمت شما هستم. بفرمایید. خواهش می‌کنم سوالتون در مورد تیکت هستش. من در خدمت شما هستم. بله مرسی از من. ببخشید من خارجم هست از بحثتون. من چند وقت پیش خدمتتون عرض کنم تقاطع یانگ و لارنس چراغ رد شد، از چراغ مقدار رد شدم ولی رو خط واسطادم، بعد دیگه می‌خواستم نیام دنده عقب گرفتم و چراغ فلش زد ولی من اومدم پشت چراغ واسطم. هنوز تیکتی دریافت نکردم. میخوام بدونم که ما چجوری این پشت داشته باشم، میتونم اعتراض بزنم و اصلا چند وقت گذشته از این موضوع؟ 2-3 روز زیاد نگذشته. اوکی. خب یه مقدار زمان میگذره که تا بخوان اون تیکت رو پروسس بکنن، ریویو بکنن کامرا رو و دلیل بر این نیستش که هر فلشی بزنه برای شما تیکت بفرستن، چون کسی هستش که نگاه میکنه. ولی کن شما فرصت دارید که 2 هفته به اون تیکت، به اون جریمه اعتراض بدید و حتما پشتش رو بخونید. الان هم تمام سیستم‌های کورتی آنلاین هستش، از طریق ایمیل میتونید اعتراض بدید و برای شما یه تاریخی و یک زمانی در نظر میگیرن، میتونید برید دادگاه و این توضیحات خودتون رو ارائه بدید و نهایتاً و قاضی هستش که میتونه تصمیم بگیره. خب این توضیحات به نظرتون قابل قبول هست؟ یعنی ممکنه قابل قبول باشه که
خدمتتون عرض کنم که سرعت بالایی هم نداشتم، ولی چون دنده عقب گرفتم این فلش زدم. میخوام بدونم که این توضیحات مورد قبول دادگاه قرار میگیره، قاضی ممکن این جریمه رو کم کنه یا خیر؟ ببینید نهایتا بستگی به قاضی داره، بستگی داره که شما چه شرایط مختلفی رو بخواید برای قاضی توضیح بدید، چجوری توضیح بدید، و اون تنها کسی که میتونه به شما بگه بله یا نه قاضی هستش و نماینده دادستان هم با شما قبلش یه صحبتی خواهد کرد و شما میتونید تمام این زوایا رو برای دادگاه در نظر بگیرید. بسیار عالی، ممنونم. خیلی متشکرم از تماستون. خواهش میکنم. So we have Mr. Kian. He's asking questions with regards to the fraud. آقای کیان عصرتون بخیر. در خدمت شما هستم. در مورد کلاهبرداری سوال دارید، درسته؟ بله. بفرمایید. خواهش میکنم. من سلام عرض میکنم به آقای سفری و خدمت همکاران همه. خواهش میکنم. در رابطه با شما هم فکر میکنم اطلاعی داشته باشید که لون سیبا، خب یه حسابداری، من نمیخوام اسمش اینجا ببرم، حالا شاید جایز نباشه، من نه خواهش میکنم اسم کسی رو نبرید. بعداً اون موقع من حالا اگر راهنمایی کنم من میتونم کارهای به حساب طبق قانون انجام بدم. یه آقایی به پیشنهاد که آقا من لون سیبا براتون میگیرم، از هر نفر 1600 تا پول میگیرم براتون انجام، اگر لون رو نگرفتم پولتون رو پس میدم. خب ما هم خب به هر حال با این پندمیک خب به هر حال همه چی هم پیچیده، خب ما تو گرداب این آقا افتادیم. بعد از قضا من اطلاعاتی که دارم خود متاسفانه صدای ایشون هم قطع شدش. آقای کیان در مورد لون سیبا سوال میکردن. So he was asking about the SIBA loan. So SIBA is with regards to the business. I just heard about this loan, and apparently there are some agent and they are claiming that they can get this loan for you. So apparently Mr. Kian being defrauded and he's a victim of the fraud. آقای کیان اگه صحبت‌های منو میشنوید مجددا خواهش میکنم تماس بگیرید. من قسمتی از شما صحبت‌های شما شنیدم ولی خطمون قطع شد. برمیگردیم به مسئله یوز پروگرام تا آقای کیان تماس بگیرم. همونجور که اگر الان دارید برنامه ما رو گوش میدید، اگر از ابتدای قضیه گوش نکردید، اگر سوالی دارید در زمینه یوز پروگرام یک برنامه هستش که پلیس تورنتو در نظر گرفته برای جوانانی که بین 15 تا 18 هستن و دانش آموز هستن و میخوان برای پلیس تورنتو کار بکنن و در مکانهایی زندگی میکنن که مد نظر ما هستش. ما در واقع تقسیم بندی کردیم و صرفاً مکانهایی در شهر تورنتو رو در نظر گرفتیم که برای این کار. Do you know if people they live in Richmond Hill, do we have the program similar to that? I believe that's York Region. I don't think York Region has a program similar to the way Toronto does. Toronto's so big that we can actually support this type of program. But I'm not 100% sure if York Region has it. I know Toronto has it, and we're affiliated with the Ontario Ministry of Children's Community and Social Services. That's who we partnered up with, and the Toronto Police Board, obviously. اگر در منطقه یورک ریجن زندگی میکنید، یورک ریجن کجا میشه؟ ریچموند هیل، آرورال، نیو مارکت، وان، و تصمیم دارید که بچه هاتون رو در این برنامه شرکت بدید، با پلیس یورک ریجن تماس بگیرید که ببینید که اونها این پروگرام دارن یا نه. پلیس تورنتو و پلیس یورک ریجن دو پلیس مستقل هستن و این پروگرام صرفاً برای تورنتو و ساکنین تورنتو هستش. آقای کیان رو خط هستید؟ ظاهراً دوباره قطع شدش آقای کیان. So yrp.ca, I think that's the website. So the York region. For which? For the York region. For York region, yeah. Yeah, we have a like large Farsi-speaking community that live in York region. Right. I'm pretty sure that would be some of people's question how they can get into that program. اگر در منطقه یورک ریجن زندگی میکنید، وبسایت yrp.ca، من فکر میکنم یه برنامه شبیه این برنامه دارن، ولی الان طرف صحبت ما در مورد افرادی هستش که در شهر تورنتو زندگی میکنن، یعنی از خیابون استیلز به پایین و در مناطق خاصی زندگی میکنن. چون اسم خیابون ها رو یکی در این وبسایت ما نوشتیم که در این وبسایت شما مراجعه بکنید و
در این وبسایت بهتون میگه که آیا شما واجد شرایط هستید یا نه. Why do we pick up those particular neighborhood? So these neighborhoods were selected by the police service as neighborhoods where there's crime, there's good neighborhoods where people, the youth need jobs. More direction. More direction. So these are the areas, but it's actually, if you look at the actual areas, it's almost all of the city. So it's a very broad area. So in the Persian community, let's say, like we have the focus in central, the Persian community, Right. Young and Finch area. What street is eligible? Do you see anything of that? دوستان با برنامه رادیو پلیس در خدمت شما هستیم. این برنامه در واقع داره به انتهای برنامه نزدیک میشه. ما در این فرصت بسیار کوتاهی که داریم خیلی مختصر در مورد برنامه نوجوانان و پلیس تورنتو صحبت میکنیم. بازپخش این برنامه از روی فیسبوک و سوشال مدیا قابل شنیدن و دیدن هستش. در واقع ما یک دوربینی داریم داخل برنامه‌مون. Did you find any street? For Thorncliffe Park, would you have any little Persians in Thorncliffe? Sorry? I can't hear you. Thorncliffe Park? No, No? Thorncliffe Park. What- Thorncliffe Park is one of them. So York. let's talk about the fraud with Mr. Khan. آقای کیان ببخشید ما خیلی فرصتمون زیاد نیستش. بفرمایید خواهش می‌کنم سوالتون اگه مختصر بفرمایید. بعد اینا به حساب از تعداد زیادی پول گرفتن، پولم پس ندادن. بعد هیچ کاری انجام ندادن. تنها کاری که کردن فقط تو اپلیکیشن سیبا رو رجیستر کردن. یعنی من میخواستم از لحاظ قانونی چه کار ما میتونیم بکنیم، آیا کاری میتونیم انجام بدیم یا نه مال باخته شدیم و این هم مثل کسای دیگه که پولو برمیدارن و میگه هر کاری میخواد بکنیم. من تنها توصیه‌ای که به شما میتونم بکنم آقای کیان با پلیس محلیتون تماس بگیرید با تلفن نان امرجنسی. در کدوم شهر زندگی میکنید؟ تورنتو هستم. 416 808 2222 با این شماره تماس بگیرید و تمام توضیحات کامل رو بدید. یک افسر پلیس بهتون زنگ میزنه و اگر این مسئله جنایی باشه پیگیرش میکنن و اگر مسئله سیویل مدر باشه یا مثلا مدنی باشه باز هم راهنماییتون میکنن که شما از چه طریقی میتونید اقدام قانونی بکنید. ولی قطعا شما راهکارهای قانونی دارید. بسیار مرسی. خیلی ممنون از تماستون. در انتهای برنامه هستیم با برنامه رادیو پلیس. So just for the closing, is there anything else you want to add? Just the website to apply. I think we've already had it up. Just make sure your applications are put in before the deadline, which is Sunday, October 3rd. And please take a look at your neighborhoods and see if you belong in that neighborhood. Like I said, it's all over the city, so just find out where you are located and see if that correlates with where you live. دوستان وبسایتی که شما میتونید اپلای بکنید از طریق گوگل هم اگه موقع این وبسایت یادتون رفت از طریق گوگل هم میتونید پیدا بکنید ولی جزء وبسایت اصلی ما هستش torontopolice.orn.ca/YIPI و اپلیکیشن ها رو از طریق آنلاین باید شما ارائه بدید و اپلیکیشن شما بررسی میشه و اگه واجد شرایط باشن فرزندانتون یا خودتون که بین 15 تا 18 سال هستید باهاتون تماس میگیرن و وارد این سیستم میشید. هم پول در میارید و هم با سیستم پلیس آشنا میشید. کسانی که به خصوص در آینده میخوان افسر پلیس بشن اگر شما فرزندانتون رو میخواید به این راه هدایت بکنید فرصت بسیار مناسبی هستش قبل از 3 اکتبر. Thank you so much, Officer Siddiqui. I appreciate your attendance in the radio station, and hopefully we're going to see you soon. Thank you. Thank you for having me. It's been a pleasure, and I'm glad I'm coming here for the second time now. So hopefully more in the future. Thank you so much. خیلی ممنون و تا برنامه آینده من شما رو به خدا میسپارم. خدا نگهدار.
رادیو پلیس برنامه از رادیو آرینا.